شعر هست فقیه خوشگله. امان از دستت ای مقام معظم برتری، مقام از دستت ای امان معظم، که مقام از تو برآید از دستت، فغان از تو برمی آید ای مقام، که امان تو میدهی. نمیدانم مربوط به کدام موسیقی مقامی هستی، چه کس تو را ساخته کیان نواختند. خود من مربوط به کدام موسیقیم که مقامی نیست آن، که مقامی نیست مرا در کوی قائم مقامان جهان. ای برهم رساننده دو خط حتی موازی، که هیچ کس را چون تو خداوند نکرده است نزدیکی. گویند حکایت به دینجا رسید که فرزندانش سوراخ سنبه های تمام رازآلودگیش را عیان کردند، امان از دستشان. گویند بریده است و از همه بریده 124,000 زن خیش را طلاق داد، که عشق پیریش تو بودی و آن پیر، آن جیر پماران. امان از دستت. گویند فرزندانش همه تباه شده اند و خلاف می کنند و تو را برگزیده است برای روزهای پیریش، برای روزهای پیریت، تا در آغوش هم به حال دشمن گریه کنید. چه رازآمیزتری نیست نزدیکی های او با تو، و عشق انسانی تو به توهم یک همسر چه رازآمیز. تو کدبانوترین زن خداوندی، آنچنان که برایت محمد را نیز حتی طلاق داد. و آن فرزندان که از شکم تو زاده‌اند همه ماده اند، مادگانی چون من. سهم و درس ما نیم است و باید که چون تو خانه‌دار شویم. به امید آن که خداوند شبی از شبها به بالین تک تک من بغلطد. خود من از آن دخترانم، از آن مادگان بی مقام که بی مربوط هستم به هر نوع موسیقی، چون تو ای مادرم، سرورم، مقام معظم سروری. نمیدانم کدام ژن در من نفوذ کرد که شوهرت یا توهمش هیچگاه به بسترم نیامد. من عاشق فرزندان خلافکار تباه شده بودم از همان زمان خودم نیست. آخر شوهرت مرا باکره گذاشت، دیدی؟ و چیزی از این غمین‌تر نیست. چیزی غمین‌تر از بی‌پناهی پیوند معصومانه تو و شوهر پیرت، و چیزی غمین‌تر از خوشبختی ناب آنان که نامشان را دشمن تر از حتی نام من به یاد داری، و لذتی شهوانی است در تلفظت از آن عیان. دشمن حتی نیم نگاهی هم به من و تو نمی‌اندازه، و چیزی غمین‌تر از این هم حتی، و چیزی غمین‌تر از آهنگ بی شکل تو ای مقام، ای معظم، ای رهبری.